خب دو استاد برای نوشتن از ماژیک استفاده میکنه. استاد برای می نویسید از ماژیک استفاده میکنه. بله استاد برای نوشتن از ماژیک استفاده میکنه. این درسته. خب حسین برای خواندن با کم می آید. بله حسین بکن برای میاد. بکن می آید. بله حسین برای درس میخواند بکن می آید. درست. خب لطفا تصحیح کنید. یوسف برای گوشت میخرد با کسابی میرود. میخرد. میخرد بله میخرد. بله یوسف گوشت خریدنے کے لیے کسابی के पास जाता है. نه اینو اول درست کن. یوسف برای گوشت می خریدن. نه بعد برای مصدر کامل میاد. برای گوشت خریدن آفرین. با کسابی می رود. به کسابی میرود. دو او برای اندازه می گیرد قدش از متر استفاده می کند. او برای او برای اندازن می نه او برای اندازه می مینینگ آئیگا. او برای اندازه گردن گرفتن. اون برای اندازه گرفتن قدش از متر استفاده می کند. آفرین. سه زهرا و پدرش برای نماز می خوندن با مسجد می آیند. زهرا و پدرش برای نماز خوندن با مسجد می آیند. به مسجد می آیند. آفرین. چهار خواهرم برای کمک می کند با مادرم هر روز ظرفها را می شوید. خواهرم برای کمک کردن با کمک به کردن مادرم به مادرم هر روز ظرفها را می شوید. می شوید. می شوید. می شوید. خب مانند مثال بپرسید و پاسخ دهید. شما خریدن نوشت افزار. شما برای خریدن نوشت افزار به کجا می روی؟ من برای خریدن نوشت افزار به فروشگاه می روم. درسته؟ خب یک اونها غذا پختن. اونا برای غذا خریدن پختن. اونا اونا برای غذا پختن. بله پختن دیگه اینجا. اونا برای غذا پختن به آشپزخونه نه میره. اول سوال بپرس بعد بگو. اونا برای غذا پختن کجا میروند؟ آفرین. اونا برای غذا پختن آشپزخونه میروند. به آشپزخونه میروند. به آفرین. آشپزخونه میروند. دو ما دیدن فیلم کجا میرویم؟ ما دیدن فیلم با سینما میرویم. ما برای دیدن فیلم به کجا میرویم؟ کجا میرویم؟ ما برای دیدن فیلم به سینما میرویم. آفرین. سه او دوش گرفتن. او برای دوش گرفتن کجا به میرود؟ کجا؟ به کجا میروم؟ می او
میرود یا میروه. آفرین. میرود. او برای دوش گرفتن به حمام میرود. به هموم میرود. هموم. حمام میرود. هموم حمام हर दो तश दुरुस्त है. लिखने में हमाम होता है, बोलने में हमूम होता है. حموم میرود. بله. خب 4 حسن برای خریدن میوه کجا میرود؟ به کجا میرود. به کجا میرود؟ بله. حسن برای خریدن میوه به مغازه میرود. آفرین. 5 شما درس خواندن. شما برای درس خواندن کجا میروید؟ به کجا میروید. به کجا میروید؟ ما ما برای درس خواندن به مدرسه میرویم. آفرین. به 6 مدرسه میرویم. بله. زهرا و برادرش مطالعه کردن. زهرا و برادرش برای مطالعه کردن کجا میروند؟ میروند. میروند. آفرین. اونها. اونها. زهرا و برادرش برای مطالعه کردن به کلاس میروند. آفرین. وای کلا. خیلی خوب. خب لطفاً توجه کنید. روزهای هفته. روزهای هفته. هفته. شنبه، یک یک شنبه، شنبه، دو دو شنبه، شنبه، سه سه شنبه، شنبه، چهار شنبه، پنج پنج شنبه، شنبه، جمعه. جمعه. Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. ठीक हो गया. خب خیلی خوب. ما میریم پایین‌تر. لطفاً بخونید. بفرمایید بخونید. در ایران کارخانه ها، اداره ها، مدرسه ها و دانشگاه ها روزهای جمعه تعطیل هستند. ایران में फैक्ट्रियाँ, इदारे, मदरसे और यूनिवर्सिटियाँ जुम्मा को تعطیل होती है. آفرین. هستند. شناسه چیه؟ شناسه. هستند. نون دال. آفرین. اونها. خب مصدرش چیه؟ هستند. مصدر. هست. مصدر. مصدرش بودنه. بودن. بودن کی فرسٹ فارم یعنی حال کی حالت جو ہے وہ ہوتی ہے ہست یا است, اور اس کی ماضی کی حالت جو ہے وہ ہوتی ہے بود. ٹھیک ہے. 2 دوم یه لحظه ببخشید. بله بله خواهش میکنم. ما روزهای یک شنبه و پنج شنبه ساعت 7 به استخر میرویم و ساعت 9 برمیگردیم. آفرین. हम हफ्ते और जुमेरात को 7 बजे स्विमिंग पूल जाते हैं और 9 बजे वापस आते हैं. آفرین. خیلی خوب. میرویم شناسه چیه؟ हम آفرین. ما شناسه ما یمین. درسته. خب مصدرش چیه؟ کجا برمیگردیم؟ نه میرویم. در مورد میرویم. رفتن. آفرین. برمیگردیم شناسه چیه؟ یه میمه. خب که شناسه ما ما ठीक है. مصدرش چیه؟ برمیگردیم.
برگردن. آفرین. لطفا. خیلی خوب. 3. من و پدرم روزهای پنجشنبه و به دوستا می رویم و در مزرعه با پدر بزرگمان کمک میکنیم. هم और मेरा बाप हमारा बाप हर जुमेरात को दोस्तों के साथ जाते हैं और माजरे खेत और खेतों में अपने ग्रैंडफादर के साथ को मदद करते हैं. ها آفرین. خیلی خوب. می رویم شناسه چیه؟ جیمیم. آفرین. مصدر؟ رفتن. آفرین. کمک میکنیم شناسه چیه؟ جیمیم میکنن. شناسه مصدر شناسه یمیم یعنی شناسه ما و مصدر کمک کردن. آفرین. کمک کردن. خیلی خوب. 4. دکتر عباسی روزهای شنبه و یک شنبه در تهران و روز دوشنبه در قم بیماران را معاینه میکنند. دکتر عباسی هر هفته کو اور اتوار شنبه یہ شنبه ہفتے اور اتوار کو تہران میں اور دوشنبه اور سوموار کو قم میں بیماروں کا معائنہ کرتا ہے. بله. یعنی شنبه و یک شنبه در تهران، دو شنبه در قم. Saturday or Sunday in Tehran and Monday in Qom. वो मसलन इन डेज को पेशेंट्स को चेक करता है. मुआयने में कुनद शनासे चाहिए नून दाल वो. आफरीन. ना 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 नून दाल ना, फकत दाल. वो. हाँ ऊ फकत दाल है. हो मस्तर चाहिए کردن. آفرین. معاینه کردن. با همه معاینه کردن. خیلی خوب. 5. در بسیار از کشورها روزهای شنبه و یک شنبه تعطیل است، اما در ایران جمعه ها تعطیل است. बहुत सारे मुल्कों में हफ्ते और इतवार को छुट्टी होती है, लेकिन ईरान में जुम्मे को छुट्टी होती है. آفرین. 6. महलकार नासिर खैली दूर है. महलकार नासिर खैली दूर है. महलकार नासिर खैली दूर है. او هر هفته شنبه با اونجا می رود و تا چهارشنبه اونجا می ماند. महलकार नासिर का घर वर्क प्लेस. महलकार महल्लेकार नासिर की काम करने की जगह बहुत दूर है और वो हर हफ्ते को वो जाता है और बुध तक वो वहाँ रहता है. آفرین. میرود شناسه چیه؟ او. آفرین. مصدر رفتن. آفرین. میموند شناسه چیه؟ اوه. آفرین. مصدر میماندن. مصدر ماندن یا موندن. آفرین. خب جایگزین کنید.
مادر بزرگیم آره مادر بزرگم دوشنبه و به خونه ما مادر بزرگم دوشنبه به خونه ما می آید و تا روز جمعه اونجا می ماند. بعد اول من شنبه کشور رفتم سه شنبه من شنبه با کشورم میروم و پنجشنبه تا پنجشنبه سه شنبه اونجا میمانم. آفرین. من شنبه به کشورم میروم و تا سه شنبه اونجا میمونم. تو برادرم یه شنبه تهران آمدن برادرم یه شنبه یه شنبه تهران می آید تا می آید و تا یه سال اونجا می ماند. آفرین. سه ما چهارشنبه دوست آمدن. ما چهارشنبه دوستانیم हमारे दोस्त ما چهارشنبه دوستانیم دوستا میاین نه روستا بله. ما چهارشنبه روستا آمدیم نه میاییم بله و تا جمعه اونجا میمانیم. آفرین. و تا جمعه اونجا میمونیم. چهار رئیس جمهوری امروز شهر ما رفتند. رئیس جمهور امروز شهر ما میآیند و تا 2 روز اینجا میموند. آفرین. خیلی خوب. خب لطفاً توجه کنید. واژه پرسشی چند شنبه. امروز چند شنبه، امروز پنجشنبه. پدر چند شنبه به ایران می آید. پدرم دوشنبه به ایران می آید. چند شنبه یعنی آج کون سا ڈے ہے. خب خیلی خوب. لطفاً بخونید. بفرمایید. شما چند شنبه لباس های تان را میشوید. من روزهای دوشنبه و جمعه لباس هایم را میشویم. میشویم. خب ترجمه کن. اینجا میگه شما چند شنبه لباس هایتان را میشوید. تو شما نه شما کا شناسا لگ رہا ہے نا. شما کا یہ دال. پہلا جو یہ ہے وہ تو ورب کے ساتھ ہے. جو دوسرا یہ اور دال ہے یہ شناسے کا ہے. شما ترجمه آپ کس روز لباس کو دھوتے ہو؟ میں سوموار کو اور جمعے کو لباس دھوتا ہوں. شما چند شنبه با کشورتان برمیگردید؟ ما شنبه تا یه شنبه با کشورمان برمیگردیم. آپ کس روز اپنے ملک سے واپس آئیں گے؟ ہم
संडे को अपने मुल्क से वापस आएंगे. शुमा चंद हम सैटरडे या संडे को हाँ माशंबे या से शंबे ये शंबे ये शंबे सैटरडे या संडे को अपने मुल्क से वापस आएंगे. शुमा चंद शंबे پیرهانت را از حیاتی میگیری. من یک شنبه پیراهنم را از حیاتی میگیرم. आप किस रोज अपनी कमीज दर्जी से लेंगे. मैं लेते हैं या लेंगे, बिल्कुल ठीक लेते हैं. मैं हफ्ते को अपनी कमीज या शर्ट दर्जी से लेता हूँ. उन्हा चंद शंबे हा utakshan ra tamiz mikunan. Utakeshun ra tamiz mikunan. Unha rudhai panshambe utakeshun ra tamiz mikunan. वो कब अपने कमरे की सफाई करता है. वो करते हैं. वो जुमेरात को अपने कमरे की सफाई करते हैं. मोहम्मद चंद शंबेहा बकलास फारसी मीराबाद. बे फारसी मीराबाद. आज शंबे था 4 शंबे बे क्लास फारसी मीराबाद. मोहम्मद किस रोज फारसी क्लास के लिए जाता है. वो से शंबे 4 शंबे वो मंगल को और बुध को फारसी क्लास के लिए जाता है. इमरोज चंद शंबे है. इमरोज पंचशंबे है. इमरोज पंचशंबे है. शुमा चंद शंबे हा इस्ताखर मिरावी. बे इस्ताखर मिरावी. इस्ताखर मिरावी. من دوشنبه به استخار میروم. شما چند شنبه ها اتاقتان را تمیز میکنید. من دوشنبه و جمعه اتاقم تمیز میکنم. دوستان چند شنبه با کشور میگردد. دوستان دوشنبه با کشور برمیگردند. به کشور برمیگردد. دوستان हाँ वो दूसते यहाँ पर था दूसते तून यानी दूसते शुमा. तो दूसते शुमा ये के हाँ भले. अब इसका आंसर में हो जाएगा दूसते मन. ओ या दूसते माँ भी लिख सकते हैं, दूसते मन भी लिख सकते हैं. दूसते माँ या दूसते मून दोशंबे बे किश्वरेश बर्मी गर्दत. शनासा वही रहेगा क्योंकि दोस्त की बात हो रही है. चंद शंबेहात मद्रसे तातीले. चंद शंबे शंबे व ये शंबे मद्रसे तातीले. ببین ما امروز داریم. امروز یعنی today आज. خب دیروز गुजरा हुआ कल और फरदा आने वाला कल. ठीक है. yesterday और tomorrow.
परीरूज गुजरा हुआ परसों, और पस फरदा यानी डे आफ्टर टुमारो यानी आने वाला परसों। फिर हमारे पास सेरूज काबल 3 दिन पहले, व सेरूज बाद। खब दुरुस्त है। इमरूज, दीरूज, परीरूज, सेरूज काबल, इमरूज, फारदा, पस फारदा, सेरूज बाद। दुरुस्त है। खब इमरूज से शंबे, मसलन इमरूज मा میگیم इमरूज پنجشنبه. خب شما بگو دیروز چند شنبه بود؟ دیروز چهارشنبه بود. آفرین. پریروز چند شنبه بود؟ پریروز سه شنبه بود. آفرین. و 3 روز قبل چند شنبه بود؟ 3 روز قبل دوشنبه بود. آفرین. فردا چند شنبه است؟ فردا جمعه. آفرین. پس فردا چند شنبه است؟ پس فردا شنبه است. آفرین. و 3 روز بعد چند شنبه است؟ 3 روز بعد یک شنبه است. یک شنبه است. آفرین. خیلی خوب. خب خیلی خوب. شما گذشته ماضی رو خوندی؟ یکم خوندم اما تمرین نکردم. خب خیلی خوب. ببین ما بودن، مصدر ما بودن है, हमारा जो मस्तर है वो बूदन है. बूदन की हाल की हालत जो है वो होती है हस्त, और जो माजी की उसकी हालत है वो होती है बूद. आपको ये पता है कि अगर आप मस्तर में से नून हटा दें तो आपके पास जो है वो माजी की वर्ब की माजी की हालत आ जाती है, जो कि आप माजी के टेंसेस में इस्तेमाल करते हैं, पास्ट टेंसेस में इस्तेमाल करते हैं, सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब. ठीक है. अब यहाँ पर हम लोग कहते हैं, यहाँ पर 2 जुमले लिखे हुए हैं ऊपर. मन फरदा, मन फरदा को छोड़ दें, हम कहते हैं मन इमरूज. मन इमरूज दर खिताब खूने हस्तम, मैं आज लाइब्रेरी में हूँ. ठीक है. मैं अभी लाइब्रेरी में हूँ या मैं अभी लाइब्रेरी में जाता हूँ, जो. और इसी तरह हम दीरूज की अगर बात करें तो मन दीरूज दर दानिश का बूदम, मैं कल लाइब्रेरी में था. तो ये बेसिकली हस्तम इज प्रेजेंट, हाल है, और बूदम जो है वो माजी है. ठीक हो गया. तो ये तो इस वर्ब की बात हो रही है. यानी बूदन की अगर हम बात करें तो बूदन की जो हाल की हालत थी वो हस थी, हस के साथ जो भी आपने शनासा लगाना, और उसकी जो माजी की हालत थी वो बूद थी. अब इसी तरह बाकी सारे वर्ब्स की भी एक जो है वो हाल की हालत है और दूसरी जो है वो माजी की हालत है, जो मैंने वो लिस्ट आपको दी थी उसमें जो लिखे हुए. मसलन हम खोरदन पे आते हैं तो खोरदन की हाल की हालत क्या है, फर्स्ट फॉर्म क्या है? खुर्दम. हाल. फर्स्ट हाल. भले. खुर्दम. ना ना ना, खोरदन तो मस्तर हो गया हमारे पास. खोरदन तो बेस. मी खोरदम. मी खोर. मी खोर. मी खोर. मी खोर इसकी फर्स्ट फॉर्म है, हाल की हालत है. इसके साथ आपने जो भी शनासा लगाना है, मन के साथ लगाना है तो मन मी खोरम, तो के साथ लगाना है तो मी खोरी, ऊ के साथ लगाना है ऊ मी खोरत. तो मी खोर का आपको पता होगा तो आप फिर जुमला बड़े आराम से किसी भी शनासे के साथ लगा के बना सकते हैं. अच्छा, खोरदन की माजी की हालत क्या है, सेकंड फॉर्म क्या है? मन. नहीं, आप सिर्फ उसकी माजी की हालत मुझे बताएं, जुमला नहीं बनाएं. खोरदन की माजी की हालत यानी सेकंड फॉर्म इसकी क्या है? जैसे हम इंग्लिश में कहते हैं ना, हमारे पास जो बेस फॉर्म है टू ईट है. अब टू ईट की फर्स्ट फॉर्म जो है वो होती है ईट, जो हम प्रेजेंट एज माजी की उसकी बने की खुरदम. ना ना ना, खुरदम दम मीन ना लगाए ना. खोरदम तो हो गया मन खोरदम. मैं भी खुर्द. हाँ खोर. मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूँ कि आपको जो है जब खालिस सिर्फ वर्ब की हालत मालूम होगी ना तो उसका फायदा ये होगा कि आप फिर बाद में मन के साथ भी बना सकते हैं. मन खोरदन, तो खुर्दी, ऊ खुर्द, मौ खुर्दीम, शुमा खुर्दीद, उना खुर्दन. तो वो आप बड़े आराम से हर चीज बना सकते हैं. तो आपको हर मस्तर का एक तो मस्तर पता होना चाहिए और फिर उसकी माजी की हालत और जो उसकी हाल की हालत है वो दोनों पता होनी चाहिए. खूब खैर खूब, हम ये आगे आहिस्ते से प्रैक्टिस होती रहेगी. मन इमरूज दर दानिश का बूदम. अब ये
इमरूज की बात कर रहा है लेकिन बूदम लगा रहा है, क्यों? क्योंकि वो माजी को प्रेजेंट कर रहा है। माजी को प्रेजेंट कर रहा है, यानी यूं है कि मसलन अभी अगर 3 बजे का टाइम है तो मैं सुबह 9 बजे यूनिवर्सिटी में था, ठीक है, तो इस वजह से मैं कह रहा हूं कि मैं आज यूनिवर्सिटी में था, तो लेकिन अभी मैं घर में पहुंच चुका हूं, ठीक है ना, तो ये इसलिए इसको माजी की शक्ल में बयान कर रहा है, इमरूज भी लगा के, इमरूज यानी टुडे। मन इमरूज दानिश का बूदाम, तो इमरूज दानिश का बूदी, वो इमरूज दानिश का बूद, ما امروز دانشگاه بودیم، شما امروز دانشگاه بودید، اونها امروز دانشگاه بودن. خب ما دیروز भी लगा सकते हैं, परीरूज भी, सेरूज का भी. अब यहाँ पर हम प्रेजेंट की हालत पढ़ रहे हैं. मन इमरूज दर खूने हस्तम, मन फरदा दर खूने हस्तम, मन पस फरदा दर खूने हस्तम, मन सेरूज, ये तो सारा प्रेजेंट में आ जाएगा. ठीक है, यहाँ पर दो चीजें नोट करने वाली हैं. एक ये कि माजी में यानी गुज़श्ता सादे जो हमारे पास टेंस है फारसी का, उसमें ऊ के साथ शनासा नहीं लगता. ऊ का शनासा हम लोग खा जाते हैं, यानी ऊ का जो शनासा था बूद, सॉरी दाल जो था, वो माजी में वर्ब के साथ कहीं भी नहीं लगे. ठीक है, ये एक इसमें नुक्ता है जो आपके जहन में होना चाहिए कि माजी में आपने शनासा ऊ के साथ नहीं लगाना. खूब खैली खूब लुत्फन बेखुनी. دیروز جمعه بود. من دیروز در خانه بودم. امروز شنبه. من امروز در دانشگاه بله، هستم. دانشگاهم یا دانشگاه هستم. آفرین، ترجمه کن. کل جمعه था. मैं कल घर में था. آفرین. आज हफ्ता है. आज मैं यूनिवर्सिटी में हूँ. آفرین. دو. ما دیروز و پریروز در خانه نبودیم. ما این 2 روز در خانه پدر بزرگمان بودیم. हम कल और परसों घर पे नहीं थे. हम 2 रोज अपने ग्रैंड पेरेंट्स के घर थे. آفرین. سه. مادر بزرگم امروز در خانه امویم است. او دیروز در خانه ما بود. یه لحظه. خب मेरी درسته. दादी आज मेरे चाचा के घर, अंकल के घर है. कल वो हमारे घर थी. آفرین. अब्बास इमरोज به. इमरोज बे तेहरान मीराबाद या फरदा. मीराबाद या फरदा. خب. ये सवाल है. अब्बास इमरोज बा तेहरान मीराबाद या फरदा. آفرین. او इमरोज व फरदा न मीराबाद. پس فردا با تهران میرود. हाँ, اون امروز و فردا نمی رود. نیمی، نمی نہیں، نیمی رود. پس فردا به تهران می رود. او امروز و فردا نمی رود. آفرین. نمی رود. بله. پس فردا با تهران می رود. به تهران. به تهران می رود. می رود. آفرین. अब्बास आज तेहरान जाएगा या कल. آفرین. वो आज और कल नहीं जाएगा, बल्कि वो आज और कल नहीं जाएगा, वो परसों तेहरान जाएगा. آفرین. پنج. شما 10 روز کلاس نبودی. کجا بودی؟ من دیروز و پریروز बीमार بودم. आप 2 दिन क्लास में नहीं थे. कहाँ थे? आप कहाँ थे? मैं 2 रोज मैं कल और परसों बीमार था. آفرین. دیروز چند شنبه بود. دیروز یه شنبه بود. कल कौन सा दिन था? कल हफ्ते का दिन था. آفرین. دوستش دیروز اینجا بود. الان کجا؟ او الان در کتابخانه.
उसका दोस्त यहाँ तुम्हारा पर दोस्त। तुम्हारा दोस्त कल यहाँ पर था, अभी कहाँ है? आफरीन। वो अभी लाइब्रेरी में है. आफरीन, लिखो। Lütfen kamil kunid Muhammad diruz dar kelas, ama imroz dar kelas. Muhammad diruz dar kelas nabud, ama imroz dar kelas hai. आफरीन। پدرم دیروز از ساعت 8 تا ساعت 12 در بیمارستان بود. خب شما الان کجا هستید؟ ما الان در کلاس هستیم. آفرین. شما پریروز کجا بودی؟ من پریروز در خانه برادرم بودم. بودید. شما پریروز کجا بودید؟ بودید، بله. شما है ये दाल लगेगा. دیروز شنبه بود. امروز پنج شنبه و فردا دوشنبه و دوشنبه و 3 روز بعد نه؟ 3 روز بعد و 3 روز بعد دوشنبه. امروز سه شنبه پیروز دوشنبه بود و پریروز یه شنبه بود. پریروز یه شنبه بود، بله. پرسو. پریروز دوشنبه بود و پس فردا پنجشنبه. یعنی आने वाला परसों जो है उस दिन जुमेरात होगी. पहले को بفرمایید. نزدیک خانه ما یک گلفروشی بزرگه. بزرگه. بله. در اون گلفروشی گلهای زیبا و رنگارنگ و وجود دارد. مردم زیادی هر روز به این گلفروشی می آیند و گلهای گوناگون مانده روز یاس لاله نرگس شیکاک و وغیره انتخاب می کنند و مانند روز یاس لاله نرگس شکایک و غیره انتخاب میکنن و میخرن. خب اونها علاوه بر خریدن گل برای خانه هاشان به مناسبت های مختلف مانده روز مادر، روز پدر، جشن تولد و ازدواج یه شاخه و ازدواج شاخه یا یک دسته گل زیبا میخرند و هدیه میدهند. هدیه میدهند. گاهی هم هنگام رفتن به بیمارستان و دیدن بیماران برای اونها گلها خوشبو و رنگارنگ میبرند. در جهان صدها گل با رنگ‌های زیبا و اسم‌های گوناگون وجود دارد. یکی از گل‌های زیبا و خوشبو در ایران گل محمدیه. از گل محمدی عطر و گلاب از گل محمدی عطر و گلاب درست میکنن
ایترو گلاب ایتر و گلاب درست میکنند. مردم از عطر برای خوشبو کردن بدن و لباس هایشان و از گلاب برای خوشبو کردن غذا و از گلاب برای خوشبو کردن غذا بستنی شیرینی ها استفاده می کنند. خوشبو ترین گلاب ایران گلاب کمسر کاشان که هر سال به این گلاب خانه کعبه را میشویند. آفرین، خیلی خوب. अच्छा जी, ये हम फिर आगे ट्रांसलेट करते हैं कल. अच्छा, मुझे ये बताएं कि वो आपने वो आपको वो जो ऑडियो थी